Παρασκευή και 13. Κατά τις 3 τα ξημερώματα το Ισραήλ επίσημα ξεκίνησε την ίσως μεγαλύτερη και πιο ιστορική αντεπίθεσή του εναντίον των Αγιατολάχ του Ιράν, Παρασκευή και 13. Γιατί γελάει ο Ραβίνος Φριζής? Εδώ η απάντηση. اینه عزیزم 13 به در خونت میری بیرون در میری. میخوای یک بار دیگه تو خونت کشته نشی. اما روزیه که به وطنت یک بار دیگه نگاه کنی، رجوع بکنی به وطنت. 13 واسه ما نحسا، واسه ما مسلمونا نخیر، برای ما ایرانی ها. به اسلام ربطی نداره، ما ایرانی ها 13 نست. آقاش ایرانی ها فقط نیستن، شما خبر ندید تو اروپا هم شماره صندلی ها به 12 که مثل میپره رو 14. آره همینه. مسیحی ها، اروپایی ها نخیر، مسیحی ها اینجا. چرا؟ برای هر دوتای ما نحس دلیل هم واسش داریم. برای اونها مقدس جالب. برای یهودی ها و فراماسون.